Hello dear friends, I'm Setare and I want to show the beautiful Iran to the world. Thanks for watching my videos and supporting my channel. Your support means a lot to me. Thank you. میدونی یه اکشن خیلی خوبی داره وقتی صفرشه با اون پاتیله برمیدارن و بلندش میکنن میندازن اون تو میذارن اونجا شروع میشه اصل کارش مونده من در سال 93 اصل مادرم Ele normallerden de bir gelsin. Olmaz ki. Ola. ببینید مرحله رو دارم میگم حالا این مرحله آقا این یکی بگی میخواد آخر همون دیگه یکی میشه دیگه مرحله پخت ما میخواد الان روغنش همون اینو لقمه هم میشه بزیری چرا روشن کنم نه خیلی آره نه زیرش رو روشن کن باش بودو کار این دو تا با هم چرا؟ خب علی ها؟ دست در نکن اون پسرم یه دست واسه من یه نجبه واسه هل بیا تو آنه داره تازه من داماد مویی که بری یعنی جان عوض کن آره میره تو خوردش اینم تا یه حدی روغن میده سوهان یعنی چی؟ اسم سوهان ناصرالدین شاه بودش چی ببخشید؟ شاه عباس سفر میره اونجا الان تا یه حدی علی روغن گنساشو بزرگ کرد دیگه نه افتاد اینو صدا کنید بیاد سوهان شسرا اسمش دیگه سوهان همین بود الان اون قضا شما این کار از این بکنه نه بعد غذا من اصلا چاقی به خاطر این سوهان دیگه آره بیا یه لقمه بزرگ میزن یه عادی زنگ زد سفارش کرد آره چقدر میخواد؟ هر چقدر بخواد کلا لقمه این در میاد باشه فکر نکنم واسه یه کاری کن پس اینو بذار نیمش کن دوهانه داره تازه خوبه؟ آره یه عادی زنگ زد سفارش کرد گفت اینجا سفارش دادی زمان رو ها؟ کیلو 350 کیلو 350 علی زیرش درست کن
میارم. حمیدو یه روز میارم. تستره؟ بابا مستر تیستر دیگه. اون بربریه؟ آره. اومده بود چند وقت پیش؟ نه حمیدو میارم یه روز اینجا. هم میگم گاز بخوره هم شما. این میخوره 30 میلیون تومان میگه. میاد اینجا میخوره 30 میلیون تومان میگه. قصه رو ببین چه قصه ای می‌ریزم. از آن بگم یا زوده؟ بس آره چه وزنی خواستن؟ حاج مجید خیلی رو یه چیزی ها؟ حالا که بشه پاره چیزایی داخل ما هم جریمه شدیم به جریمه شدم دیگه روی این هم مشتریا دارن دیرو ساعت 12 شب بنده خدا یه ساعت منتظر اون سوام بزنیم اونم جریمه کردم علی آقا جان یه دونه از این جعبه در شیشه یا یعنی یک کیلو یه نیم کیلو جعبه‌هاش از بالا بیاد فارسی میزنی یا انگلیسی؟ خودت خود چی میزنی فارسی؟ مرسی که هستی عزیزت دلم مادر مرسی که هستی یه لحظه پاکت پیشم من خدمت عزیزم یه دیگه مادر من خیلی دست گیرم دیگه نمیگیرم سپاسگزارم جزا ویژا اوکی دو تا از ویژا میدن بگو ویژه رو خود چی؟ اونم به خاطر ییلد برکت قدمت خب اینا رو من چجوری ببین یه دونه آخریه رو اینا هر کدوم دونه اینو برای یه خواهرم این یه دونه برای خواهرم یه خیابون ورزی داره اونجا به یه قبلا یه همون حتی بود یه همون بود عمومی حتی ولی دیگه نداره زعفرون هست زعفرون بده بخوره
باش بود اینجا به گریز بود داره الان میگم چی رو کار شما خانم؟ من نمیشه در آلوی تو قدر نیم کیلو از این پسر بنده کدوم؟